بعد از ژاندارمری منتقل شدیم به ارتش. در ارتش سرشتری ارتش کار اداری بود، اونجا بودم. بعد منتقل شدیم به لشکر 2 زرعی که خدا بیامرز تیمور بختیار اون رئیسش بود. به من خیلی دوست بود، دوست داشت منو، عاشق صدا من بود. منو برد پلو خودش اونجا برد اطلاعات. بعد تو ارتش گفتن اسم نیارین، مثلا ایرج اسمش حسینه، اسم برادرش روش گذاشته. به من تکلیف کرد، گفت اسم برای خودتون، گفت اسم من همون عبدالوهاب. میخواید میخونم؟ نمیخونم دیگه. همون شد. مصدد اعیاد مذهبی و ملی بودم. کارت تبریک و این چیزا رو خط من خوب بود، من تهیه میکردم میفرستم. قسمت تشریفات بریم. یه برنامه شد شب منزل آقای احمد مهران. این کلکسیونر بود، با پیرنیام خیلی رفیق بود. دور هم جمع بودیم. یه آقای هم بود تار میزد. شروع کرد زدن، خوندیم، ضبط کرد، خوبم ضبط کرد. فردا بلند میشه این نواری که ضبط کرده میبره پلو پیرنیا، میگه اینو گوش کن. گوش میکنی، میگه کیه؟ میگه فلانی. چقدر به من میدی که بیارمش؟ شوخ بود، باید شوخی میکردن. دعوت کرد، رفتیم ما اولین برنامه رو اجرا کردیم. اما این چیزی که ضبط کرده بودن، شب برنامه گلها گذاشت. خواننده ناشناس، 2 دفعه خواننده ناشناس. بهش گفت چرا خواننده ناشناس؟ گفت میخواستم مردم آماده کنم ببینن کیه. از پریروز سال 100 تا تلفن شده، این کیه؟ گلهای جاویدان، برنامه شماره 149. نیمه هوشیاریم و یک نیمه دیگر. رادیو از 39 تا آخرش 57. ورود ما تو برنامه گلها بود. آقای پیرنیا، اون یه مرد بزرگ بود، اونم یادگاری گذاشت. برنامه گلها رو اون یادگاری گذاشت. که ما محتاج اهمیتش از اشعار خوب بود. اشعار بهترین شعرا رو معرفی میکرد، بهترین آهنگسازا معرفی میشد. یه تاریخ بود. یارو یه شعر گفته بود یزد، یه شعر اینم پخش شد. اینجوری بود. تمام شعرهای ایران رو شناسوند. چیز داشت، شعرهای موسیقی داشت، شعر و موسیقی شعرا داشت. رعیه معیری بود، 3-4 تا دیگه بودن، خود پیرنیا بود. آهنگی که یه خواننده میخوند میومد اینجا، گوش میکردن. عیبی چیزی داشت یادداشت میکردن، تجدید کنید. شعر غلط بود، مینوشته شعر اینه. برای زیر چیز از الک در میومد. چند تا کانال میرفت از رادیو پخش بشه. حالا نه، حالا میره همینجور میشینی شعر رو میخونه. بعضی رو کتاب جلوشونه میخونه. گلهای رنگارنگ
برنامه شماره 319. نوای عشق بازان خوش نوایی. گل‌های رنگارم به پیرنیا، همش پیرنیا بود گل‌ها. این با وزیر دعوا شد، اساسیش جمع کرد و من رسوندمش خونه. گفت آقای شایدی من دیگه نمیام. گفتم ما هم نمیریم. گفت نه شما مال مردمید، من شخصی نمیشه دیگه بیش از این زحمت کشید و آقایی کرد. نمیتونم من نمیتونم با اینا. ابتهاج اومد جا پای پیرنیا گذاشت، اسم برنامه‌اش گذاشت گل‌های تازه. گفتم آقا گل تازه و کهنه نداره، شما هم گل‌ها رو بذار اسمشو. خیلی ایرادی گرفتن دیگه. گل‌های تازهش کرد. اول و دوم و سوم و چهارمش هم من بودم. برنامه خوب اجرا شد. این کاری که کرد تو هنرمندا را به طرف خودش کشید. حقوقا رو برد بالا، اتاق استراحت برشون درست کرد، چای بیارن، شیرینی بیارن، اینا رو به طرف خودش کشید. دمساز خود با لب دمساز خود گر جفتمی همچون ای من گفتنی ها دعوای پیرنیا با وزیر اطلاعات من نشسته بودم. هفته‌ای شنبه ها یه عده از دوستان پیرنیا می اومدن تو استودیو. یکی از خواننده‌های گل‌ها برنامه اجرا میکرد، اونا برنامه زنده میشنیدن. یه نوارم پر میکرد بهشون میداد. آریانا بود، بختیار نفت بود، شرکت نفت، سناتور سعیدی بود. چای میخوردن میرفته، ماشینام همه میومد تو، همشون هم بدون نمره. یه روز میاد بره تو اتاقش وزیر، چون این مدیر کلش اینا با پیرنیا خوب نبودن، چون برنامه‌هاش تاپ بود. از لحاظ مردم هم بیشترین طرفدار این برنامه گل‌ها بود. برنامه اونا عقب میافتاد. میاد میگه چه خبره، ماشینای همش بی‌نمره اینجاست. یارو برمیگرده بله، عوض این که بیان پلو وزیر میرن پلو کارمندش پیرنیاست. این رفت بالا، من نشسته بودم، اونا رفته بودن. گفت شایدی جان منو برسون خونم. گفتم چشم. تلفن زنگ زد، برداشت. چی؟ من بیام؟ چشمت کورشو بیا پایین؟ مردی که مزلف، مردی که من فلان شده به عنوان کارمند به من نگاه میکنی؟ من همینجوری از دلخواه خودم اومدم. گوشی رو پرت کرد و شروع کشوها کشید و نوارایی که ضبط شده بود، چه نوارایی خوب، همه رو گذاشت کیفش. گفت شایدی جان منو برسون حالم خوب نیست. رفت خونه و سکته کرد. بردنش بیمارستان و خوب شد، 2 مرتبه سکته کرد. اونم موضوعشو گرفت. این بود که ما یه 2 ماهی نرفتم، چند تا نیامدن دیگه. افتادم به چیز، عذرخواهی و خواهش تمنا و یه به گوش شاه رسیده بود، بهش توهین کرده بود خیلی. اومدم یه زمین از دولت زمین تقاضا کردم، 100 هکتار زمین به من در میوه دادن، سندش هم دادن. 10 سال هرچی داشتم فروختم، خرج مزرعه کردم. 2 تا چاه آب خوب پیدا کردم. حالا که موقع بهره برداری بود، ارتش اومد دور تا دور مزرعه تابلو گذاشت، خطر مرگ. میدان
تیراندازی. مجبور کردم منو فروختم. 50 میلیون قیمتش بود، 5 میلیون به ما دادن. ما از اومدیم بیرون، نامه نوشتم به شاه. چون شاه خدا رحمتش کنه از من پرسید چه کار میکنی؟ گفتم والا هویدا اومد جلو گفت زمین دادیم کشاورزی میکنی. گفت بسیار خوبه، بسیار خوبه، کمکش کنید. نامه نوشتم که با اطلاع دارید من اینجوری شده، از من ارتش از من گرفته. نامه نوشت، چیز پینویش نوشت به ارتش که حتما اینجا رو برگردونید یا یه جایی آماده کنید بشه بدید قیمت عادله باشه. دیگه نخوندن، آخر سرا بود دیگه، خطش نمیخوندن. ما ولش کردیم. یه مقداری پولی هم که داده بودن تو بانک بود، جمهوری اسلامی برداشت. غیر قانونی شما کشاورزی میکنید. دست در حلقیون زلف دوتا نتوان کرد. من دو سال بعد از انقلاب رفتم. یه کنسرتی بود، قرارداد بسته بودن، رفتیم. تموم شد دیگه، موندم. 15 سال موندم. میخواستم اصلا نیام، یا با قید زده بودم که نیام دیگه. بعد راضی نشدم، برگشتم اومدم. اونجا تو انجمن فرهنگی های ایرانیا برنامه میذاشتن. یه دو تا از دوستانمون اونجا بودن، یکیش فلوت میزد، یکیش تار میزد. اینا با ما همکاری میکردن، خوب بود. نام ایران بود همش. برگشتیم، مستقیم اومدم تو خونه که رفتم خوابیدم. دیگه هیچ کاری نکردم، هیچ برنامه اجرا نکردم. همجوری موندم و کم کم سرد شدم، دلسرد شدم. یعنی طوری شد که اوده برمی داشتم بزنم میترسیدم. چرا؟ بعدم میومد. زده شدم. با اینی که اول انقلاب آمدن ما رو گرفتن، شب بردن زندان اصفهان. زمین به تو دادن، نمیدونم فلان به تو دادن، شی به تو دادن. اینا 4 ماه آزادی ما رو گرفتن. بعد از تهران از مرکز براشون نامه اومد به چه مناسبت این کار کردید شما؟ با کمال احترام آزاد کنید. حالش اومدیم خونه دیگه، دست نزده به چیزی. مزدمو گرفتم. آسمان بارون مبار، یارم بیاره. ما میرم بوسش کنم، حرفیم بباره. عزیزم سوده